سلام میکنم خدمت تمامی والدین پت‌های عزیز. آیین مهرارا هستم، گرومر و مدرس گرومینگ از آرایشگاه حیوانات خانگی پت استایلیست. در این پادکست میخوام در مورد اهمیت برس و شونه کشیدن پت‌ها، گره خوردن و نمدی شدن موها و در نهایت شیف کردن موها با شما عزیزان صحبت کنم. پس با من همراه باشید. همه ما میدونیم برای اینکه پتمون پوست و موی سالمی داشته باشه در اولین مرحله باید به طور منظم برس و شونه کشیده بشه. استفاده از شامپو و رژیم غذایی مناسب هم نقش بسیار مهمی در سلامت پوست و مو داره، ولی اولین قدم برس و شانه کشیدن منظمه. برس کشیدن منظم باعث میشه که موهای پتتون گره نخوره و باید خیلی دقت کنید که اگر پوشش بدن پت شما طوریه که زیاد گره میخوره، به طور منظم اونا رو باز کنید تا از نمدی شدنشون جلوگیری کنید. شاید بپرسید فرق گره و نمد چیه؟ گره ها تنیدگی های ریزی هستند که در پوشش بدن پت با برس نزدن، لباس پوشوندن، قلاده بستن، قل خوردن پت روی زمین و غیره به وجود میان که با برس زدن و شونه کشیدن اصولی و منظم میشه از ایجادشون جلوگیری کرد و اونا رو باز کرد. اما نمد زمانی به وجود میاد که این گره ها به طور منظم باز نشن، موهای مرده در زیر پوشش جمع بشن و با موهای زنده بیشتر و بیشتر در هم تنیده بشن و به پوست بچسبن که شکلی مثل موکت به خودشون میگیرن که متاسفانه زمانی که پوشش بدن پت شما به این مرحله برسه چاره‌ای جز شیف کردن موی اونا نیست. پس توصیه من به شما اینی که به صورت اصولی و منظم پتتون رو برس بکشید و شونه بزنید. نمد در خیلی از نژادهای سگ با موهای فرفری، ابریشمی و دولایه میتونه به وجود بیاد و وقتی نمد خیلی به پوست پت بچسبه باعث بروز مشکلاتی میشه. کثیفی رو به خودش جذب میکنه و باعث ایجاد محیطی مناسب برای باکتریا و قارچ‌ها میشه و در نهایت باعث عفونت پوست پت میشه. نمد از جریان هوا در پوست جلوگیری میکنه، باعث جلوگیری از تنظیم مناسب درجه حرارت بدن پت میشه، پوست رو تحریک میکنه، توانایی عایق پوست در برابر عناصر مختلف رو مسدود میکنه، باعث پنهان شدن انگلایی مثل کک و کنه و سایر بیماریهای پوستی میشه. نمد باعث کشیدگی پوست و ایجاد درد در پت میشه و تا وقتی که از بین نره پت شما این درد رو احساس میکنه و همچنین باعث تداخل در چرخش خون در پوست پت میشه. تنها راه از بین بردن نمد شیف کردن اون از سطح زیرشه. هر چقدر نمد به پوست نزدیکتر باشه موها باید با تیغه کوتاه‌تری شیف بشن. برای اینکه متوجه بشید موهای پتتون گره خورده یا نه باید حتما از شونه استفاده کنید. بهترین شونه برای این کار شونه گریهاند هستش که در ایران اونا رو به نام شونه های گره بازکن میشناسن. هر چقدر دندونه های شونه‌تون بلندتر باشه راحت‌تر و دقیق‌تر از ریشه موها رو بررسی میکنه، به خصوص در سگ‌هایی که موهاشون بلنده و تراکم موی بالایی دارن مثل نژادهای شیتزو، مالتیز و نژادهای پوشش دولایه مثل چاو و پامرانیان و ساموید. هر جایی که شونه‌تون گیر کرد در اونجا گره و نمد وجود داره که باید باز بشه. البته یادتون باشه که حتما به صورت لایه به لایه موهای پتتون رو شونه و برس بزنید، چون اکثر والدین پت‌ها فقط روی موها رو شونه میزنن و زیر اونا کلاً پر از گره و نمده. آرایشگر پتتون خوشحال میشه که پوشش بدن اون رو ارزیابی کنه و در مورد گزینه‌های مناسب آرایش با شما صحبت کنه.
صحبت‌هایی مثل فاکتورهای گره باز کردن در مقابل شیف کردن بدن پت، میزان چسبندگی نمد به پوست، میزان حجم نمد در پوشش پت، قسمت‌های نمد شده پوشش، میزان همکاری پت با آرایشگر برای باز کردن گره، تعهدات صاحب پت در مورد رسیدگی و آراستن پت در آینده، مقدار زمان باز کردن گره ها توسط آرایشگر، میزان اذیت شدن پت به هنگام باز شدن گره ها و مقدار تخریب پوشش پت زمان گره باز کردن. یادتون باشه ارزیابی دقیق پوشش بدن پت قبل از تمیز کردن و سشوار کشیدن اون مشکله. برای اینکه از گره خوردن و نمدی شدن موهای پتتون جلوگیری کنید، باید به صورت منظم اون رو شونه و برس بزنید. بهترین برس برای این کار برس اسلیکر یا سیمی هستش. البته مراقب باشید برس رو محکم بر روی پوست پتتون نکشید و فقط بر روی موها کشیده بشه، چون میتونه پوست پت رو زخم کنه و خراش بده. استفاده از اسپری های نرم کننده به هنگام برس زدن برای باز شدن گره ها خیلی مفیده. میتونید از آرایشگرتون بخواید برخی از نواحی پوشش بدن پتتون رو که بیشتر از هر جایی گره میخوره رو با ماشین کوتاه‌تر کنه. نواحی مثل زیر بغل، کشاله ها، اطراف مقعد، آلت تناسلی، شکم، پشت گوشا و نواحی که بیشتر در معرض ساییده شدن قرار دارن. مراقب باشید هیچ وقت سعی نکنید نمدها رو با قیچی ببرید. این کار خیلی خطرناکه و میتونه پوست پتتون رو پاره کنه. کارهایی که باید انجام بدید تا پوشش بدن پتتون گره نخوره بستگی به موارد مختلفی داره که در ادامه براتون توضیح میدم. 1. بافت پوشش. موهای نرم و نازک راحت‌تر و سفت‌تر از موهای خشن و فرفری گره می‌خورن. 2. طول پوشش. هر چقدر طول مو بلندتر باشه راحت‌تر و سفت‌تر گره می‌خوره. 3. شرایط پوشش. موهای شکسته و ساییده همدیگر رو جذب می‌کنن، در حالی که موهای سالم بیشتر از همدیگه دور میشن. 4. یک نواختی پوشش. پوشش هایی که از ترکیب مو با بافت یا طول مختلفی به وجود اومدن بیشتر و راحت‌تر در معرض گره خوردن قرار میگیرن تا پوشش هایی که از ترکیب مو با بافت یا طول یکسان به وجود اومدن. 5. سبک زندگی. رطوبت، خاک و کثیفی باعث ایجاد گره در پوشش پت میشن. و 6. سایش موها. موهایی که به هم ساییده میشن زودتر گره میخورن. یادتون باشه خشک کردن پتا با حوله بعد از استحمام و آببازی اغلب باعث گره خوردگی‌های وحشتناکی میشه. پس حتما با استفاده از سشوار و برس اونا رو خشک کنید. پوشش پت‌ها اغلب در نواحی زیر بغل، پشت گوش‌ها، اطراف دهان و هر جایی که خیس، کثیف و به هم مالیده میشه بیشتر مستعد گره خوردنه. موهایی که قبلا گره خوردن در زمان بهبودی زودتر و سفت‌تر نسبت به قبل گره میخورن. به همین علت باید مراقبت‌های آرایشی بیشتری بهشون بشه تا بعداً تبدیل به نمد نشن. در صورتی که پوشش پت شما نمدی و در نهایت شیف شد، باید مراقب مواردی باشید تا از پتتون محافظت کنید. 1. جلوگیری از آفتاب سوختگی با استفاده از کرم‌های ضد آفتاب مخصوص پت، پوشاندن لباس یا کاهش زمان هواخوری در فضای باز. 2. گرم نگه داشتن پت در فصل سرما با استفاده از پلیور و ژاکت. 3. بررسی پت برای زخم و پوست آسیب دیده. زخم‌های قدیمی بعد از اصلاح و آرایش با ایجاد تمیزی و جریان هوا باید خوب ترمیم بشن، ولی اگر بهبودی با تأخیر پیش رفت حتما دامپزشکتون رو در جریان بذارید. 4. خارش بدن یه حساسیتی که بعد از شیف کردن خیلی کوتاه پوشش رخ میده. ایجاد این حساسیت هنگام شیف بدن نمدی اجتناب ناپذیره، ولی اگر نذارید پتتون بدنش رو بخارونه خیلی سریع بهبود پیدا میکنه. 5. قرمزی خفیف یا کبودی بعد از شیو نمد در نواحی که جریان خون خیلی سریع به سطح برگشته نسبتا متداوله. پوست باید بعد از گذشت چند ساعت به شکل طبیعیش برگرده. با این حال در برخی موارد به ویژه در گوش‌ها با نمد شدید خون میتونه بافتا رو بیش از حد پر کنه و باعث ایجاد هماتوم بشه.
اگر تورم شدید باشه و ناحیه حساس رو تحت تاثیر قرار بده، باید پتتون رو در اسرع وقت به دامپزشک ببرید تا از خروج خون از لبه‌های گوش جلوگیری کنید. و ششم، ممکنه در قسمت‌هایی از بدن پتتون نقطه‌هایی بدون مو ببینید، قسمت‌هایی که نمدها باعث شدن ریشه خیلی از موها از بین برن. والدین نژادهای پامر، سامای، چاو چاو، ژرمن شپرد و سایر پوشش‌های دولایه باید در جریان باشن که شیب این نوع پوشش مشکلات جبران ناپذیری به بار میاره که حتما در پادکست بعدی در مورد اون با شما صحبت میکنم. در آخر باید بدونید جلوگیری از نمدی شدن پوشش بدن برای سلامت و رفاه حال پتتون خیلی مهمه. پت شما باید همیشه پوششی بدون گره و موهایی پف کرده داشته باشه و اگر نمیتونید به این نوع آراستن متعهد باشید، توسط یک آرایشگر مجرب موهاش رو سالی چند بار کوتاه کنید، چون جلوگیری از ایجاد نمد بهترین راه حله. خیلی ممنون که در این پادکست من رو همراهی کردید. امیدوارم که تونسته باشم مطالب مفیدی رو در اختیارتون قرار داده باشم. به امید دیدار.